درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. رسیدیم به قسمت 4 از فصل 6. بچه‌ها در این جلسه ما در این بخش از فصل خودمون هستیم و موضوع این جلسه ساختار شرکت‌های بازرگانیه. اگه یه تعریفی از شرکت‌های بازرگانی با هم دیگه داشته باشیم، یه تعریف خیلی ساده و مختصر، به شرکت‌های خدماتی گفته میشه، شرکت‌های بازرگانی گفته میشه که کالا را خریداری و بدون تغییر به مشتریان به فروش میرسونن. خلاصش اینه، کالا رو میخرن بدون اینکه کوچکترین تغییری تو اون کالا بدن، کالا رو به مشتری‌ها میفروشن. به این شرکت‌ها میگن شرکت خدماتی. حالا این کالا رو مثلا 1000 تومان میخرن، 1500 تومان میفروشنش. یه سودی عایدی از طریق اون فروش کالاها به دست میارن. اگه چند نمونه شرکت خدماتی با هم بخوایم مثال بزنیم، یا مجموعه خدماتی، نگیم هی واژه شرکتی که من به کار میبرم ذهنتون نره سمت مجموعه هایی که مثلا شبیه اداره ان، دفترن، کامپیوتر جلوشونه. نه، هر مجموعه ای، هر کسب و کاری که کالا بخره و با یه عایدی بفروشه بهش میگن شرکت بازرگانی. مثلا فروشگاه‌های شهروند یا هر فروشگاه دیگه‌ای که شما به هر حال روزانه میرید خرید میکنین، تو سطح شهر به خیابون میرین، فروشگاه‌های مختلف، کالاهای مختلف خریداری میکنید، به این فروشگاه میگن فروشگاه‌های بازرگانی یا مجموعه‌های بازرگانی. ببین مثلا همه این مغازه‌هایی که توی بازار هستن بازرگانی محسوب میشن. تمام این حجره‌هایی که هستن، حالا فارغ از این که دارن چه کالایی میفروشن، مواد غذایی باشه، مواد خوراکی باشه، سوپرمارکت باشن، مثلا ابزارآلات بفروشن، یا مثلا موبایل بفروشن، کامپیوتر بفروشن، فرش بفروشن، فرقی نداره. کالا وقتی فیزیکی باشه، قابل لمس باشه، برخلاف شرکت‌های خدماتی که محصولاتشون ملموس نیست، شرکت‌های بازرگانی محصولاتشون ملموسه. هر چیزی که باشه به اینا میگن شرکت‌های بازرگانی. حالا هم میتونن حالت فروشگاهی تور باشن، هم میتونن حالت دفتری تور باشن، بشینن و جلوی کامپیوتراشون مثلا به صورت اینترنتی بفروشن، به صورت بازاریابی تلفنی بفروشن. این دیگه مدل کسب و کارش فرق داره، ولی از نظر نوع فعالیت بازرگانی محسوب میشه. امروز میخوایم مثل 2 جلسه پیش که ساختار شرکت‌های خدماتی رو دیدیم، ساختار شرکت‌های بازرگانی هم ببینیم. طبیعتاً خب تمام شرکت‌های بازرگانی یا تمامی شرکت‌ها واحد حسابداری خودشونو دارن. شرکت‌های بازرگانی واحدهای دیگه‌ای که در کنار حسابداری دارن، یکی واحد انبار، یکی واحد تدارکات، که معمولاً حالا واحد تدارکات و انبارشون یه جایه. من جدا کشیدم چون معمولاً جدا کنترل میشه، معمولا دستوراتی که دارن، دستورالعملایی که دارن جداگونه هستش. واحد خزانه رو دارن، طبیعتاً واحد فروش رو دارن و این میشه یه مدل ساختار شرکت بازرگانی. مرکزش میشه بخش حسابداری، بخش تدارکات وظیفه خریدها رو بر عهده داره، بخش انبار دپوی کالاها تو انبار رو بر عهده داره، بخش خزانه خب تمامی وجوه دریافتی و پرداختی به هر طریقی که بخواد و به هر دلیلی که بخواد در اون شرکت اتفاق بیفته در بخش خزانه اتفاق میفته، و بخش فروش هم که وظیفه فروش و بازاریابی و این مسائل رو داره. من بازم مثل جلسه گذشته این موضوع خدمتتون بگم. این ساختار یه دیدگاهی از نظر حسابداری بچه‌ها که شرکت‌های خدماتی رو نشون میده، شرکت‌های بازرگانی رو نشون میده. مثلا ما همین ساختار رو توی سوپرمارکت کوچیک هم داریم. بخش انبارش میشه همون مغازه، بخش خزانهش میشه همون صندوقی که داره پولو از مشتری دریافت میکنه یا پولو به مثلا شرکت‌های چیز میده، شرکت‌هایی که ازشون کالا میخره میده. بخش فروشش میشه باز همون صندوق مغازه و فروشگاه. بخش تدارکاتش هم همونجا میشه. یعنی تمامی واحدهاش در یه جا مستقر شدن، چون یه مجموعه کوچیکه، یه سوپرمارکتی که 1 نفر 2 نفر ادارهش میکنن. حالا همین میتونه بزرگ بشه، تقسیم وظایف بیشتر بشه، بخش انبار کلا دارای مثلا تیم جدایی باشه، فروش تیم جدا، تدارکات تیم جدا، و خب این دیگه بستگی به اون شرکت و ماهیتش داره. داستان شرکت‌های بازرگانی هم از فردی به نام تامین کننده شروع میشه و فردی به نام مشتری. یعنی 2
نوع طرف حساب یا 2 نقش طرف حساب اساسی که با شرکت‌های بازرگانی در ارتباط هستن. معمولا داستان به این شکله که شرکت‌های بازرگانی برای اینکه بتونن کالایی داشته باشن که بفروشن، اول باید بخرنش. یه تماسی با تامین کننده میگیرن، درخواست خرید محصولات میدن، تامین کننده بهشون فاکتور میده، اگه اوکی بود فاکتور رو پرداخت میکنن. حالا یا این پرداخته میتونه انجام بشه یا نسیه باشه یا شرایطی باشه، این دیگه خیلی کلی داره توضیح میده که یه پرداختی انجام میشه، تامین کننده کالا رو به انبار میفرسته و کالا تو انبار دپو میشه. حالا یه شرکت بازرگانی برای اینکه بتونه کسب سود کنه، کسب درآمد کنه، خب از طرفی باید کالا رو بفروشه. پس بخش فروش به هر نحوی با مشتری ارتباط میگیره یا مشتری خودش با ما ارتباط میگیره و درخواست خرید کالا میکنه. بخش فروش بهش فاکتور میده، بعد مشتری اگه اوکی بود فاکتور رو پرداخت میکنه و در نهایت کالا از انبار به سمت محل مشتری تحویل میشه. این میشه فرایند یه شرکت خدماتی که ازش داره کسب درآمد میکنه. حالا این من کلی اتفاق میفته، هر واحد ممکنه وظایفی داشته باشه، ممکنه آیین نامه داشته باشه، دستورالعمل داشته باشه، توسط اون شرکت تنظیم شده باشه و کلی داستانهای دیگه. اینجوری هم نیست که همیشه یه فاکتوری ارسال میشه، فاکتور سریع پرداخت بشه، سریع دریافت بشه. ما شرایطهای مختلف داریم، مثل دنیای واقعی که داریم زندگی میکنیم. این شکل فقط یه نما و شمایل کلی هست. اتفاقی که میفته اینه که تمامی رویدادهایی که در واحدهای مختلف ثبت میشه در نهایت به سیستم حسابداری منتقل میشه. بچه‌ها ببینید، به اون ناحیه تدارکات و انبار معمولا ما میگیم حسابداری انبار. به بخشی که داره رویدادهای فروش انجام میشه میگیم حسابداری فروش. به بخشی که داره از اون وجوه دریافتی و پرداختی ثبت میشه میگیم حسابداری خزانه. حالا اینکه من دارم اسم میذارم حسابداری خزانه، بعضی جا به این اسم میشناسنش، مگر نه حالا دلیل برای نیست حتما باید بگیم خزانه، حتما بگیم فروش. یه چیز کلیه. مثلا خیلی به این اسم از قدیم مثلا همینجوری اومده، میگن حسابدار مسلط مثلا به خزانه یا به فروش یا به انبار، چون هر کدوم از اینا رویدادهای خاص خودشونو دارن و کسی که مثلا این رویدادا رو همه این رویدادا رو بشناسه بهش میگن بازرگانی. بخش مرکزی هم که وظیفه ثبت مثلا حقوق دستمزدها، دارایی‌ها، هزینه‌ها و مدیریت سایر بخش‌ها، که خب بخش حسابداری واقعا در مرکزیت و همه کارهای حسابداری و بعد اون چرخه کامل حسابداری رو انجام بده. در نهایت به کل این فرایند میگن حسابداری شرکت‌های بازرگانی. حسابداری که به انبار مسلطه، به فروش مسلطه، به خزانه مسلطه، به امور مالی و اداری و مالیاتی و حقوق دستمزد و دارایی‌ها و همه اینا مسلطه. اگه به همه این بخش‌ها مسلط بشین میتونید به عنوان یه حسابدار تمام توی شرکت بازرگانی مشغول به کار بشید. عجله نکنید، کم کم همه اینا رو توی این دوره یا دوره‌های آینده یاد میگیرید بچه‌ها. اما نکته‌ای که وجود داره، مثل جلسه قبلی که من اومدم ساختار شرکت‌های خدماتی رو در قالب کدینگ حسابداری گفتم، شرکت‌های بازرگانی هم خب این قالب رو خواهند داشت و میتونیم در قالب کدینگ حسابداری حساباشون رو بگنجونیم. در جلسه بعدی من حتما ساختار کدینگ شرکت‌های بازرگانی رو براتون توضیح میدم. دوستان، اگه از ویدیوهای حساب تیوب خوشتون اومد و دوست داشتید ویدیوهای بیشتری از ما ببینین، ویدیوها اولین جایی که آپلود میشه کانال یوتیوبمونه، بعدش تو سایت میره و دیگه تو هیچ جای دیگه ای نمیره. یعنی اینستاگرام و تلگرام و بخشای دیگه ای که حالا فعال هستش تو حساب تیوب، صرفا معرفی ویدیوها میره. کامل ویدیوها و ویدیوهای رایگان، تماما رایگان، توی کانال یوتیوب حساب تیوب. ممنونتون میشم که از ویدیوها خوشتون اومد به عنوان حمایت ما رو هم در یوتیوب سابسکرایب کنید. در جلسه قبلی ما کدینگ شرکت‌های خدماتی رو داشتیم. در جلسه بعدی قراره که این فرآیندی که اینجا بهتون توضیح دادم رو در قالب کدینگ حسابداری شرکت‌های بازرگانی با هم دیگه ببینیم و با حساب‌هایی که یک شرکت بازرگانی باهاش کار میکنه آشنا بشیم. تا جلسه بعد شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدایا رو نگهدارتون.